بشنو از می چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. کز نیستان تا مرا ببریدند، از نفیرم مرد و زن نالیدند. سینه خواهم شرحه شرحه از فراق، تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی کو دور ماند از اصل خویش، باز جوید روزگار وصل خویش. من به هر جمعیتی نالان شدم، من به هر جمعیتی نالان شدم. جفت بدحالان و خوشحالان شدم. هر کسی از ظن خود شد یار من، وز درون من نجست اسرار من. یک جزیره سبز هست اندر جهان، اندر او گاویست تنها خوش دهان. جمله صحرا را چرد او تا به شب، تا شود زفت و عظیم و منتجب. شب ز اندیشه که فردا چه خورم، گردد او چون تار مو لاغر ز غم. چون برآید صبح گردد سبز دشت،
تا میان رسته قصیل سبز و کشت، باز شب اندر تب افتد از فزع. تا شود لاغر ز خوف منتجع، که چه خواهم خورد فردا وقت خور. سالها این است کار آن بقر، هیچ نندیشد که چندین سال من می خورم زین سبزه زار و زین چمن. هیچ روزی کم نیامد روزیم، هیچ روزی کم نیامد روزیم. چیست این ترس و غم و دلسوزیم؟ آن شنیدستی که در عهد عمر، بود چنگی مطربی با کر و فر. بلبل از آواز او بی خود شدی، یک طرب ز آواز خوبش صد شدی. مجلس و مجمع دمش آراستی، وز نوای او قیامت خاستی. مطربی کز وی جهان شد پرطرب، رسته ز آوازش خیالات عجب. از نوایش مرغ دل پران شدی، وز صدایش گوش جان حیران شدی. چون برآمد روزگار و پیر شد، باز جانش از عجز پشه گیر شد. پشت او خم گشت همچون پشت خم، ابروان بر چشم همچون پالدم. گشت آواز لطیف جانفزاش، زشت و نزد کس نیرزیدی به لاش. چون که مطرب پیرتر گشت و ضعیف، شد ز بی کسبی رهین یک رغیف. گفت عمر و مهلتم دادی بسی، لطفها کردی خدایا با خسی. گفت عمر و مهلتم دادی بسی، لطفها کردی خدایا با خسی. معصیت ورزیدم 70 سال، باز نگرفتی ز من روزی نوال. نیست کس بامروز مهمان توام، نیست کس بامروز مهمان توام. چنگ بهر تو زنم آن توام. چنگ را برداشت شد الله جو، سوی گورستان یثرب آه گو.